این چیزا چرا هنوز اینجاست ها؟ چی؟ تو خیلی هم خوب میدونی من چی میگم حمزه. این وسایل چرا هنوز از اینجا نرفتن؟ این چیزا من حتی نمیدونم خودم چرا الان اینجا. مامان بزرگ تو رو صدا میزنه. تو برو من میام. تو از چه خاکی درست شدی حمزه؟ مرد حتی جون زنشو میگیره. به نظر میرسه خودم جونم از دست دادم. راستش من یه جای خونده بودم مرد اگه قدرتشو از دست بده براش مرگ. پس به این معناست که من مردم مامان. به من از این حرفای کتابی نزن. تو با همچین زنی چطور میتونی زیر یه سقف زندگی بکنی؟